چند بار شده کلی وقت بذاری آخرش هم ندونی چی پست کنی. حالا تصور کن هوش مصنوعی تو چند دقیقه همه چیو برات بچینه بدون استرس و دردسر. سلام، من مهلا هستم، سوشال مدیا منیجر. بارها شده هممون با مشکل وقت و ایده برای تولید محتوا مواجه شدیم، درسته؟ حالا امروز میخوام راهکار راحتی رو بهتون معرفی کنم که چطور با هوش مصنوعی تو کمترین زمان یا تقویم محتوایی حرفه‌ای و استراتژی هدفمند بسازیم. وقتی استراتژی داری، هدفمند کار میکنی. هر پست دیگه دلیلی داره و دقیقاً به رشد کسب و کارت کمک میکنه. زمانت رو مدیریت میکنی، دیگه استرس اینکه چی پست کنی رو نداری، تعاملت بیشتر میشه چون محتوا دقیقاً به چیزی که مخاطبت نیاز داره جواب میده. اما اینو هم بگم، ساخت یه استراتژی و تقویم حرفه‌ای خیلی وقت گیره. اینجاست که هوش مصنوعی وارد عمل میشه تا همه چیزو برامون راحت‌تر، سریع‌تر و خلاقانه‌تر کنه. خب بریم سر اصل مطلب. اینجا 3 قدم ساده است که با کمک AI میتونی یه تقویم محتوایی عالی داشته باشی. اولیش تحلیل مخاطب و ترند هاست. اول باید بدونی مخاطب چی میخواد و ترند های روز چیه. از ابزارهایی مثل چت جی پی تی یا جسپر میتونی بپرسی چه نوع محتوایی برای مخاطبین من، ولی حوزه کاریت رو حتما باید مشخص کنی که چه محتوایی براشون جذابه. هوش مصنوعی بهت میگه چه موضوعاتی بیشتر دیده میشن و حتی رفتار مخاطبت رو برات تحلیل میکنه. 2 ایده پردازی خلاقانه. بزرگترین دغدغه همه ما ایده است، ولی نگران نباش. به AI بگو به عنوان مثال 5 تا ایده جذاب برای پست، ریلز، ویدیو یوتیوب، پست لینکدین یا هر چیزی که مد نظرته تو حوزه کاریت بهت بده. بعدش هر کدومو که مد نظرت بود ازش بخوا تا سناریو و اسکریپت بهت بده با لحن برند خودت. نتیجه چی میشه؟ موضوعات، کپشن ها و حتی سناریوهای ویدیو رو داری که آماده است. حالا کافیه بهتریناشو انتخاب کنی و با خلاقیت خودت ترکیبش کنی. سومی ساخت تقویم محتوایی هستش. حالا همه ایده های مد نظرت رو به تقویم تبدیل کن. چه جوری؟ از AI بخوای یه تقویم ماهانه برای این ایده ها برات بسازه با تاریخ، هشتگ، نوع محتوا مثل پست، ریلز، استوری و حتی میتونی ازش بخوای خروجی اکسل بهت بده. تقویمی که تحویل میگیری شامل همه چیزه: تاریخ انتشار، نوع محتوا، موضوعات، هشتگ ها، زمان مناسب برای انتشار و همه مواردی که خودت انتخاب کنی. در نهایت تو یه برنامه حرفه‌ای داری که هم جذابه هم وقتتو سیو کردی. الان شاید بپرسی چرا باید به AI اعتماد کنم؟ ببین هوش مصنوعی برای ما یه دستیار همه فن حریفه. اینجا چند تا از مزایاش رو بهت میگم. زمانتو ذخیره میکنه، به جای اینکه ساعت‌ها برنامه‌ریزی کنی فقط چند دقیقه وقتتو میذاری. ایده های ناب بهت میده، چیزایی که شاید به ذهنت خطور نکنه. دقت بالایی داره، پیشنهاداش بر اساس داده‌های واقعی و تحلیل دقیق بازاره. ولی یادت باشه هوش مصنوعی جایگزین تو نیست. خلاقیت و درک درست داده هاست که بهترین نتیجه رو بهت میده. اگه از این ویدیو خوشتون اومده حتما لایک کنید برای اینکه ویدیوهای بیشتر مثل این رو هم ببینید. کانال ما رو سابسکرایب کنید تا هیچ محتوایی رو از دست ندید.